دو انسان نسبت به دوستاهای خوب گمانی باید نکنه. ما یک فرمولا میگم تو که نزانی من اگر میخواین رایشون از ولی خدا جدا نشین، اگر میخواین که امام زمان باشین، اگر میخواین که امام زمان در ظهور کرد در رکاب شی باشین، فرمولا رو شما از علما شنیدیم، ما خود به هیچ. هر دوستی را که دیدی گو اشتباه از گیرشی صورت گرفت، فردی اشتباه صورت گرفت، توجیه کشید بگی این شلاکی تکرد. یک نفر مایده میفیل اصلا توجه نداره، مرگش زیاد است، مسائل زیاد است، مشغل های زندگی زیاد است، سلام نمونه شما فورا حکم جاری نکن، حکم جاری نکن که یاری مغرور شد. نه زنیم خواهر عزیز مادر عزیز فورا حکم جاری نکن. نفر آمد گیری امام آفتون اسمو گفت یا امام در محل هارون رشید رفته بودیم، اونی یک نفری بود گفت که هارون رشیدش سوال کرد که امام موسی کسته، امام موسی کاظم علیه السلام چطوره؟ گفت او غیبت شروع کرد، امام از من نیه، در حالی که ما خبر شیعه تو بود است. امام تو توجیه منظم من گفت او در حالت تقیه و اونجا گفت که ما امام ندروم، او نیه چی بوده؟ امام باطل، امام باطل ندروم، از دلش ما خبر هستم. ببین توجیه کرد، او کشید خدایا این غیبت رو ما کدوم چی کار کنم؟ امام گفت انجام دادی دیگه، بعضی گناه ها سخت است جبران چی. خبر چی گفت؟ مستمیتنی ما خونه میتنم. گفت نصف عمر ما، نصف زندگی که عبادات انجام بدم ثواب شما به زور هدیه که غیبت چی بدم نصف عمر. امام آفتون گفت اینا کار کردی صحیح شد. عزیزم مذاق نیه که میخوایی رای خود از امام جدا کنی، امتحان الهی نمیه دیگه، امتحان آزمایش نیه. او داستان رو پیشن سالم گفتم چون دوباره تکرار رو نیازشون نیه. او داستان امام جماعت بود بیچاره. یک نفر دیده اینا شما اونجی وضوخانه دیگه از خود دشویه داره، توالت مثلا بعضی مصرف کو بخشی جمله استعمال میگه که امام جماعت رو وضو گرفتو در دشویی رفت بعضی مصرف اونجا رفت، از اون یبوش وضو نکرد، وضو نگرفت. امام گفت خدا امام جماعت قرار نماز داد، امام جماعت این خوش نماز نخواند رفت و لبا نماز خواند. گفتی با غیر وضو نماز خواند، ما چرا نماز بخواند؟ آهسته آهسته تو زمینه سازی انسان گمانیبت نسبت به انسان ها آهسته آهسته او را گفت انجمن والا را گفت. مثلا اما انجمنی که حیات میگین یا انجمنی ما بارگاه میگین مسجد میگین چی اونا خوب ایتره اونا قبول کرد. اما تحقیق کو همان نامه کاری کردنیا اجابه فلان بسیار زیاد مهربانی تو مثلا مو دیگه علیمو کوی کدی بور این چیکار کرد؟ او بیچاره گفت او شریف آدم بود حسین رفت. چند مدت بعد همین آدم که برای امام جماعت تهمت زده بود که بغیر وضو نماز میخوانه خودش مریض شد. مریض وقتی که در اسپیتال رفت، بیمارستان رفت، چی رفت؟ سیزن زد، چی رفت؟ انجکشن آمپول زد، چی رفت؟ و در جایی زد که باید کسی او مثلا بعض اوقات دیدی که آمپول باید خونه مایه دیگه خودش وقتی نماز رفت دمزو کمره بعضی مازد توالت رفت و توخ کرد که مثلا عقب پره که مثلا خونیه بعضی مازد گفت نه کارای ما پر خون نشده اما در نماز گفت کمیده گفت الله دیار شد. واه ما همون امام جماعت که گفته بودم که وضو نکرد دایرکت از توالت رفت برو به نمازت او هم نماشه که در این مرض مبتلا بوده انجکشن زده بوده. ببین عزیزم از ما تا قیامت را هر جای گشت پر پیدا رکیست عالم رفت آبروی یک بنده خدا را بردی
आबरू एक बंदे खुदा आबरू थी